و این گلها چقدر زیبا هستند و چقدر به آدم احساس شادابی میدهند. گلهای همسرم، آری همسرم با دل و اندیشه ایرانی، با قلبی مهربان اصیل و خیالش پر از باغ‌های امید و آسمان اندیشش پر از ستاره‌های سرور. با هم به میدان تربار می رویم. از میدان تربار هر دو خوشمان می آید. عطر سبزی‌ها، عطر محصولات روستاییان، عطر پنیر تازه که بانوان مهربان و خندان از روستای اطراف می آورند و با شوخی و خندانها را می فروشند. و عطر گلهای خندان در گلدانها که حاضرند تا در خانه مردم میهمان شوند. همسرم چند تا از آنها را میخرد و با خودش میآورد و در باغچه و در گلدانها میکارد و چند تا از آنها را در کنار باغ سیب قرار میدهد و باغ سیب شاداب میشود و بلبلان شاداب میخوانند. احساس ایرانی با گلهای سرایگل و باغ سیب و نوای بلبلان سمفونی تازه‌ای را خلق میکنند، سمفونی دوستی. و این گلها